سلام تماشابینان عزیز، خلاصه خبرای مهم چهارشنبه 28 ایول تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبری مهم روز. در این برنامه 7 سال حکم خدمتی حربی برای صحبتش با محمد اقبال صدرالدین، بازداشت مهرالدین اموموف که با وعده عفو به تاجیکستان برگشته بود، طالبان امور 5 ولسوالی را به مهدی ارسلان نام یک جنگی تاجک سپریدند، خطای به تاجیکستان 2 میلیون وعی وکسین ضد کرونا ویروس توفه کرد، 88 بیمار در یک روز، 29 مرگ در ماه ایون، رکوردهای غم‌انگیز کرونا ویروس، کامرانشو در المپیاد مغلوب شد و به مدال ماند، دیپلمات سابقه دار تاجک ارکین قاسموف از عالم چشم پوشید، 5 سال حکم زندان کپیتان شودیف برای قاچاق 7500 قوطی سیگار از افغانستان، یک زن تاجک را در مسکوه در مرگ گربه گناهکار کرده 10 کارد زدند. و اکنون تفصیلات خبرها. دادگاه حربی گارنیزون دوشنبه عبدالستار میرزایف سردار انبار لوازمات علاقه و واسطه های فنی محافظتی مهندسی قسم حربی 6593 سرایوسط زندان های وزارت عدلیه تاجیکستان را بر اساس قسم دویم ماده 307 علاوه 3 کودکس جنایتی تاجیکستان با جرم مساعدت به فعالیت سازمان های با قرار دادگاه غیر قانونی اعلان شده با استفاده از اینترنت به 7 سال زندان نظامش پرزور محکوم کرده است. مرکز مطبوعات دادستانی کل تاجیکستان در شرح این پرونده گفت میرزایف عبدالستار عبدالرحیموویچ در دوره ادای خدمتش دست به جنایت به مقابل اساسهای ساختار کنستیتوسیونی و امنیت دولت زده است که ماهیت آن در مساعدت کردن در فعالیت تشکیلات اکستریمیستی ظاهر میگردد. نظر خود عبدالستار میرزایف یا نزدیکانش به این اتهام دسترس نیست، ولی بنا به فرضیه تفتیشات میرزایف از جمله به آن گناهکار دانسته شد که از اولهای سال 2020 تا 6 ینوار سال 2021 منتظم شبانه هنگامی از قسم عربی برآمدن افسران در اتاق کوریش را از داخل محکم کرده با اعضای تشکیلات تروریستی اکستریمیستی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان صدرالدینوف محمد اقبال قلندروویچ و اشورف حسین در تماس شده از سیاست حکومت تاجیکستان ناراضگی نموده اظهار کرده است که آماده است به آنها کمک رساند. محمد اقبال صدرالدینوف مجری سامانه اسلو و کانال اسلو تیوی در یوتیوب می باشد که کانالش یکی از کانال های از همه پرتماشابین مخالفین در اینترنت به شمار می رود. حسین اشورف یکی از رهبران حرکت اپوزیسیونی نیز در تاجیکستان ممنوع گروه 24 بوده برنامه حق و باطل را می چرخوند که نیز ده ها هزار تماشابین جمع می کند. بنا به گزارش دادستانی کل گویا ضمن صحبت ها با محمد اقبال صدرالدین میرزایف وظیفه دار گردید است که در حالت سر زدن آشوب معبوسان واسطه های علاقه و قوه برق را در زندان ها خاموش کند. اما محمد اقبال صدرالدین روز 28 ایول به پایگاه خبری بامداد گفت نفری را با نام عبدالستار میرزایف که با جرم گویا صحبت با سردبیر پایگاه اصلاح محکوم به 7 سال محبس شده است اصلا نمیشناسد. وقتای آخر مجازات شهروندان برای همکاری با نشریه های مخالفین بخصوص برای همکاری با محمد اقبال صدرالدین و اصلاح افزایش یافته است. از جمله محمد صادق سعیدوف امام خطیب مسجد محلی نانوای پایان شهر کولاو و فرزند دامولو خالمراد یک روحانی معروف در منطقه کولاو نیز با جرم همکاری با محمد اقبال صدرالدین به 5 سال زندان محکوم شد. سعید افروز 28 مارس سال جاری از جانب مقامات امنیتی دستگیر شد. سابق لیتنانت کلون اگنتی مبارزه با مواد مخدر و وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مهرالدین اموموف که ماه فوریه سال 2020 با وعده عفو مقامات از ترکیه به تاجیکستان برگشته بود بازداشت و به افرادگرایی عیبدار شده است. میدبی خدایور و مادر مهرالدین اموموف با رادیوی آزادی گفت پسرش را مقامات امنیتی انوز روز 7 ایول در نوای وخش دستگیر کردند. مهرالدین اموموف در نوای وخش به سر می برد و بعد بازگشت از ترکیه در اینجا آشخانه را می چرخاند. مقامات امنیتی او را برای گویو یک دزدی در آشخانه دستگیر کرده دیرتر برای به دیگران فرستادن مطلب در اینترنت متهم نمودند. با
بازدید او بر اساس ماده 307 الوه 2 تندگرایی با استفاده از واسطه های اخبار عامه یا شبکه اینترنت پرونده کشادند. خبر داد است میدبی خدای روبا. این بند قانون همچنین جزا از 5 تا 10 سال زندان را پیش بینی میکند. مقامات امنیتی ولایت ختلان تا حال در مورد این پرونده شرحی ندادند. حالا موردین اموموف در بازداشتگاه دوشنبه نگاه داشته می شود. روبیه اموموف و خواهر موردین اموموف برای آزادی گفته است برای ملاقات به بازداشتگاه رفت، ولی بنابر حضور نداشتن مفتش اجازت وارد شدن ندادند. موردین اموموف 37 سال داشته، از سال 2015 تا فوریه سال 2020 در شهر استانبول ترکیه کار و زندگی میکرد. او سال 2007 تا 2013 در اکنتی مبارزه با مواد مخدر تاجیکستان و سپس تا سفرش به ترکیه در ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه کار کرده است و عنوان لیتنانت کلون را دارد. او فرزند کمال الدین اموموف یک عضو فعلا در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی است. پدر او سال 2012 وفات کرده است. اسم موردین اموموف و برادرش سیف الدین اموموف سال 2016 زمان رسانه شد که آنها در یک مصاحبه با نشریه های مخالفین گفتند مقامات تاجیکستان به نزدیکان آنها اجازت سفر به ترکیه را نمی دهد و چند دفعه آنها را از فرودگاه و حتی از مرز اسفره با قرغزستان برگردانیدند. به دنبال مقامات به ضد موردین اموموف پرونده کشاده از او طلب می کردند که به تاجیکستان برگشته بیگناهی خود را اثبات کند. ماه آگوست سال 2015 او در شهر استانبول با درخواست مقامات تاجیکستان دستگیر شده تا ماه ایول سال 2018 11 ماه را در بازداشتگاه ازمیر به سر برد، ولی مقامات ترکیه در نهایت از استرداد او به تاجیکستان خودداری کرده ماه ایول سال 2018 آزادش کردند. سال 2019 مقامات تاجیکستان موردین اموموف را عفو کردند و او ماه فوریه سال 2020 به تاجیکستان برگشت و دیگر به مسائل سیاسی قوش نمی شد و همراه اهل اویلش در زادگاهش نوعی بخش به سر می برد. طالبان اداره 5 فلسفوری مرزی افغانستان کوف، شکای، نوسای، موهیمای و خوهان را به مادی ارسلان نام یک جنگی زاده تاجیکستان سپردند. این منطقه ها را در درواز تاجیکستان تنها رود آمو جدا می کند. با گفته یک شاهد پرچم طالبان را در مرز با تاجیکستان مز مهدی ارسلان نصب کرده است. در این باره روز 27 ایول رادیو آزادی در یک گزارشی که ظاهرا با همکاری با مقامات امنیتی تاجیکستان تهیه شده است خبر داد. سخنگوی طالبان در صحبت با رادیو آزادی بودن شهروندان تاجیکستان در صف طالبان رد کرد. ذبیح الله مجاهد پیرامون خبرها درباره در منطقه های هم مرز با تاجیکستان جابجا کردن جنگجویان تاجیکستانی گفت این نیاز به تحقیق دارد. ما تازه به این بخش ها حاکم شدیم. ما اجازه نمی دهیم که شهروندان خارجی از نام ما استفاده کنند. ما تحقیق می کنیم. اگر آنها را پیدا کردیم از کشور خود خارج می کنیم. بنا به اطلاع رادیو آزادی مادی ارسلان در اصل محمد شریپوف ساکن دیهه شیربیگیان جماعت سفید چشمه نویه نوراباد شرق تاجیکستان است. یک نماینده نیروهای مرزبانی تاجیکستان نیز گفته است که قبلا این معلومات دسترس شده بود که شهروندان تاجیکستان با رهبری محمد شریپوف در آن سوی مرز قرار دارند. این منبع همچنین مسئول مناطق با تاجیکستان هم مرز افغانستان تعیین شدن مهدی ارسلان را تصدیق نموده گفت تا امروز شخصیت نزدیک و 200 شهروند تاجیکستان در گروه او شناسایی کردند. دسته او در نبردهای اخیر طالبان در بدخشان افغانستان شرکتی گسترده داشت، ولی اسمش پیشتر ماه نویبر سال 2020 در پی نشر ویدیو قتل بی‌رحمانه 24 سرباز و افسر حکومتی افغانستان در نویه موهیمای شهرت یافت. در ویدیو اعضای دسته با لهجه خاص تاجیکان تاجیکستان تهدید میکردند که روزه به تاجیکستان نیز حمله خواهند کرد. با گفته مقامات مهدی ارسلان یا محمد شریپوف که حالا 25 سال است، حدود 7 سال پیش به انصار الله پیوسته است. پدر او میرخوجا شریپوف از شریکان امردین تبروف مؤسس انصار الله میدانند. دختر این خانواده با پسر تبروف ازدواج کرده است. مقامات میگویند میرخوجا با یک پسرش سال 2011 در عملیات ضد دسته ملا عبدالله در منطقه رشت کشته شد. گروه انصار الله که اکنون مقامات افغان
و مردم محلی از آنها طالبان تاجیکی نام میبرند، از جانب امردین تباروف یک عضو سابق حزب نهضت اسلامی تاجیکستان تأسیس یافته است. تباروف شرایط سال 1997 بین مخالفین و حکومت را نپذیرفت و به افغانستان رفته جماعت انصار الله را تشکیل کرد. در اول به این سازمان شخصان جمع آمدند که سازشنامه صلح حکومت و مخالفان را در تاجیکستان نپذیرفتند. حالا صف آن را نسل دوم و اکثرا فرزندان نسل اول اعضای انصار الله تشکیل می دهند، از جمله محمد شریف فرانیز از نسل دوم می دانند. این دسته در سالهای گوناگون در افغانستان و پاکستان با حرکت اسلامی ازبکستان، جنبش اسلامی ترکستان، اتحاد جهاد اسلامی، جند الخلیفه، القاعده و طالبان همکاری کرد. سال 2019 دو پسر اساسگذار انصار الله در افغانستان از سوی نظامیان امریکایی بازداشت و به تاجیکستان استرداد شدند. بنا به خبرها خود تبارو در سال 2015 یا 2016 در شمال افغانستان کشته شده است. خاور خبرگزاری رسمی تاجیکستان خبر داد که روز 28 ایول از جمهوری مردمی چین به جمهوری تاجیکستان 2 میلیون وایه واکسین کرونا واک بر ضد بیماری کرونا ویروس نفع کووید 19 و سوزندارو همچون کمک بشر دوستانه وارد کرده شد. روز 26 ایول امریکا نیز به تاجیکستان 1.5 میلیون وایه واکسین مدرنا اهدا کرده بود. سردار ریاست امنیت سانیتاری و اپیدمیولوژی وزارت تندرستی تاجیکستان نوروز جعفروف به خبر گفت به این ترتیب تا امروز به تاجیکستان بیش از 4 میلیون وایه واکسین وارد گردیده. این امکان میدهد که در جمهوری معرکه واکسین زنی اوموی از کرونا ویروس برامانده شود. تا امروز در تاجیکستان زیاده از 474 هزار نفر واکسین گرفتند. طبق نقشه باید همه 5.8 میلیون اهالی از سن 18 بالای کشور واکسین زده شوند. واکسین ضد کرونا ویروس در تاجیکستان رایگان بوده، با قرار ستاد جمهوریوی از 3 ایول واکسین گرفتن از کرونا ویروس برای تمام اهالی کلانسال حتمی اعلان شده است. بنا به گزارش خبر روز 28 ایول در مراسم قبول 2 میلیون واکسین خطایی، معاون سروزیر تاجیکستان مطلوب خان ستاریان، معاون اول وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی غفور محسن زاده، معاون اول وزیر کارهای خارجه تاجیکستان خسرو نوزری و نمایندگان سفارت چین در دوشنبه اشتراک داشتند. وزیر تندرستی جمال الدین عبدالله‌زاده که بنا به خبرها روز 20 ایول از جانب خواهرزاده های پرزیدنت امامعلی رحمان لاتاکوب شده است، در این مراسم نیز اشتراک نداشت. مقامات وزارت تندرستی اصرار می‌ورزند که عبدالله‌زاده برای مذاکرات برای به تاجیکستان آوردن واکسین های روسی سپوتنیک به مسکو رفته است، ولی خبر سفر او به مسکو را تا امروز یگان نهاد دولتی روسیه تصدیق نکرده است. سردار ریاست امنیت سانیتاری اپیدمیولوژی، حالت‌های فوق‌العاده و کمک فوری طبی وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان نوروز جعفروف روز داشت که طبق تفاوق پیشکی بین حکومت جمهوری تاجیکستان و جمهوری مردمی چین اوید به دسترس نمودن کمک‌های بشر دوستانه و تأمین نمودن تاجیکستان با واکسینه جهت مبارزه با بیماری سرایتی نوع کرونا ویروس کووید 19 در نوبت دویوم کمک‌های بشر دوستانه، امروز 2 میلیون وایه واکسین کرونا واک از شرکت سینواک جمهوری مردمی چین به تاجیکستان آورده شد. از روی نقشه چوربینی ها و تقسیم واکسین ها به منطقه های جمهوری شروع، از امروز واکسین های وارد شده به تمام شهر و نویه های مملکت وابسته به شماره اهالی مقصد نوک تقسیم میگردند و این تقویت معرکه واکسیناسی بر ضد سرایتی نوی کرونا ویروس در تاجیکستان میباشد. چین ماه ایون نیز به تاجیکستان 300 هزار وایه واکسین کرونا واک رو رایگان اهدا کرده بود. به گفته نوروز جعفروف در نظر است که هفته آینده یعنی در اول ماه آگوست توسط مکانیزم بین المللی کوواکس به جمهوری تاجیکستان بسته های الوگی واکسین استرازنیکا نیز وارد کرده شوند. تا امروز به جمهوری تاجیکستان بیش از 4 میلیون وایه واکسین وارد شده، ثمرناک استفاده شده استودند. حالا طلبات اهالی مملکت نیز با گذرانیدن واکسین زیاد شده ایستاده است، زیرا همگان میدونند که یگانه راه پیشگیری و نجات از سرایت واکسینه کنونی میباشد. از این لحاظ وابسته به شرایط و امکانیت فراهم شده به تمام اهالی مملکت مراجعه نموده گفتنی ام که به مؤسسه های طبی محلی استقامتی خود مراجعه نموده واکسینه گیرند و خود را از بیماری ایمن نگه دارند.
افزود است نوروز جعفروف. از 28 ایول در سراسر جمهوری معرکه واکسینه زنی عمومی شروع شد. تا کنون معرکه واکسینه زنی در تاجیکستان اساسا با چند شهر بزرگ محدود شده بود. وزارت تندرستی تاجیکستان شام 27 ایول خبر داد که در یک شبانه روز آخر 88 حالت نو گرفتاری شهروندان به کرونا ویروس نو کووید 19 ثبت شده است. در سال 2021 این بلندترین نشان دهنده بوده. رکورد قبلی 87 حالت گرفتاری در یک شبانه روزی که روز 25 ایول ثبت شده بود زد. وزارت تندرستی همچنین خبر داد که در شبانه روز گذشته 78 گرفتار کرونا ویروس پس از معالجه شفا یافته، یک نفر متاسفانه جان خود را از دست داده است. تنها از اول ماه ایول وزارت تندرستی علاقه مرگ 29 نفر را از بیماری همگیر تصدیق کرده است که بلندترین نشان دهنده مرگ و میر نیز از این بیماری از زمان شروع پاندمی می باشد. در عموم بر اساس امور رسمی وزارت تا شام 27 ایول در تاجیکستان 14761 مورد گرفتاری به کرونا ویروس نو کووید 19 به قید گرفته شده. از این شمار تا شام 27 ایول 14245 نفر یا 96.5% از شمار عمومی سرایت شدگان شفا یافته، ولی 119 نفر فوت کردند. طبق این امور رسمی حالا در تاجیکستان چه در شرایط خانه و چه در بیمارستان ها در عموم 397 نفر به کرونا ویروس سرایت شده تحت تبابت قرار دارند. هر نفر پنجم این بیماری را در شکل وزمین می گذاروند. وزارت تندرستی ریویه میور های بیداشتی و تفسیح های طبیبان به امید طور وکسینه گرفتن از کرونا ویروس را روی از همه مؤثر مبارزه با پندمی می شمارد. روز 26 ایول امریکا به تاجیکستان 1.5 میلیون وایه وکسینه مدرنا توفه کرده و وزارت تندرستی به دنبال گفت که اکنون از 28 ایول در سراسر جمهوری معرکه وکسینه زنی عمومی شروع خواهد شد. تا کنون معرکه وکسینه زنی در تاجیکستان اساسا با چند شهر بزرگ محدود شده بود. تماشابینان عزیز، یادآور می شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می دیم. کامرانشاه استاپیریان، پهلوان شناخته تاجیک، نیز نتوانست در بازی های المپی توکیو 2020 نتیجه نظر است به دست بیارد. کامرانشاه روز 28 ایول در مسابقه گوشتین جودو در وزن تا 90 کیلوگرم در نخستین رقابت خودش شکست خورد و بازی های المپی را برای خود به مدال جمع بس کرد. کامرانشاه که در دوره اول آزاد بود، در دوره دوم از نماینده فرانسه اکسل کلرچت شکست خورد. همین طریق کامرانشاه استاپیریان اینک چهارمین ورزشگر تاجیک از 10 ورزشگر عضو تیم المپی تاجیکستان می باشد که بازی های المپی توکیو را پیش از مولد و متاسفانه به مدال جمع بست نمود. تیم تاجیکستان تا کنون در توکیو یگان مدال به دست نیاورده است. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان با نشر یک برقیه تسلیت خبر داد که ارکین صدرالدینوویچ قاسموف، سابق معاون اول وزیر کارهای خارجه تاجیکستان و سفیر تاجیکستان در آفریقا، سازمان امنیت و همکاری در اروپا و سپس در بریتانیا، روز 27 ایول از عالم چشم پوشید. وزارت گفت کارمندانش به پیوندان و نزدیکان مرحوم اظهار همدردی و تسلیت عمیق نموده، با آنها صبر جمیل میخواهند. جای شادروان فردوس برین باشد. گفته می شود همچنین در این برقیه تسلیت ارکین قاسموف امگی دو ماه پیش 70 سالگی خود را جشن گرفته بود. درباره سبب مرگ ارکین قاسموف رسما چیزی گفته نشده است، ولی یکی از پیوندانش به خبرنگاران رادیوی آزادی گفته است که ارکین قاسموف چند مدت از بیماری کووید 19 رنج می برد اما شفا یافت. آخر هفته گذشته قلبش به درد درآمد و صبح سه‌شنبه در بیمارستان فوت کرد. ارکین قاسموف سال 1951 به دنیا آمد، سال 1969 مکتب میونه رقم 53 و سال 1974 شعبه عربی رشته شرق شناسی دانشگاه دولتی تاجیکستان را ختم کرده است. ارکین قاسموف از زمان ختم دانشگاه تمام عمر در ساحه دیپلماتیا کار کرده، از جمله در دوران شوروی یک مدت در سفارت اسسر در عراق کار کرده است. او تا سال 2007 سفیر تاجیکستان در آفریقا، شویتسریا، ونگریه و سازمان امنیت و همکاری در اروپا بود. سال 2008 به تاجیکستان برگشت، یک سال در مقام معاون وزیر خارجه کار کرده و سپس سفیر تاجیکستان در بریتانیا و ایرلند شمالی تعیین شد. در آنجا
اش تا تو زمان بنفقه برآمدنش در ماه ینوار سال 2016 کار کرد. دادگاه حربی گرنیزون ختلان روز 7 می سال 2021 کاپیتان شودیف جمعبای سردار دیدبانگاه سرحدی سیم ایواج را با جرم سوء استفاده از منصب و قاچاق 7500 قوطی تموکو با 5 سال زندان نظامش حضور محکوم کرد. مرکز مطبوعات دادستانی کل تاجیکستان گفت دادگاه به شریکان کاپیتان شودیف، سیف الدین سولی و شیرعلی میرزایف که روی قاچاق از افغانستان را خوب میدانست و به قاچاق تموکو کمک کرده است نیز به 5 سال زندان محکوم کرده است. بنا به گزارش مرکز مطبوعات دادستانی کل تاجیکستان، کاپیتان شودیف جمعبای متولیویچ موقتا اجرا کننده وظیفه سردار دیدبانگاه سرحدی سیم ایواج خدمت نموده، ماه ینوار سال 2021 با شهروند جمهوری اسلامی افغانستان با نام سخی و شهروند جمهوری تاجیکستان سولیف سیف الدین درباره از افغانستان به تاجیکستان غیر قانونی طریق قاچاق گذراندن سیگار مسئله پیشکی نموده، شب 4 و 5 مارس سال 2021 سخی امروی هم مسلکانش سرحد تاجیکستان را توسط دریای امو گذشته با خود 15 عدد قوطی های تماکو را به منطقه سرحدی انتقال داده، در این باره طریق تلفن به شهروند سولیف خبر میدهد. صبح 5 مارس سال 2021 تخمیناً ساعت 8 به 9 کاپیتان شودیف شهروندان سولیف و میرزایف را به افتماشین تنقه اوپل استرا به حدود منطقه سرحدی دیدبانگاه سرحدی رقم 3 ایواج داخل نموده، همراه نامبردگان از نزد ساحل دریای امو 15 قوطی در داخلش 7500 قوطی های میده تموکو را گرفته به ماشین برگ میکند و برای از منطقه سرحدی برآوردن سولیف و میرزایف را بلدی نموده است. خود همون روز تخمینا ساعت 9:40 دقیقه در نتیجه گذرانیدن چورابینی های فوری تفتیشاتی از داخل ماشین ذکر شده 15 عدد قوطی در داخلشان 7500 قوطی های میده تماکو دریافت گردید. همچنین ضمن از نظر گذرانی حجره کوری کاپیتان شودیف از کیسه راست لباس نظامی نامبرده $400 ایالات متحده آمریکا و 570 سومونی همچون دلیل شایعی یافته گرفته شده است. مرد 31 ساله ساکن پایتخت به آن گمان بر می شود که ماه ایون سال 2021 در کوچه سینان نزد بنای رقم 41 با روی فریب به باوری مرد 41 ساله ساکن جماعت دیهات چهارتپه نوای رودکی در آمده از او 2 عدد ماشین تمغه لکسوس 470 و لکسوس RX350 را با مبلغ 619,445 سومونی نرخ گذاری کرده گرفته وعده داده است که بعد 3 روز پولش را میدهد، ولی او ماشین ها را فروخته مبلغ به دست آورده را به منفعت شخصیش صرف نموده است. گفته می شود در اطلاعیه وزارت کارهای داخله در فرودگاه کراسنویارسک از بغاج یک ساکن 26 ساله ولایت ایرکوتسک که از تاجیکستان می آمد یک بسته بزرگ تجهیزات سرتراشی و ریشتراشی پیدا کردند. او به کارمندان گمرک گفته است که این همه را برای استفاده شخصیش آورده است، ولی به باور مقامات گمرک کسب او ظاهرا سرتراش است که این قدر مال زیاد ریشگیری و سرتراشی با خود آورده است. کارمندان گمرک از جامدان این مسافر 27 مال که او می باید در اعلامیه گمرکی نشان می داد پیدا و مصادره کردند. بر علاوه 10 ماشینکه ریشگیری تمغه روزیه و 4 قیچه تمغه سولنجن طور تشخیص نشان داد که قلبکی بودند. مقامات گمرک کراسنویارسک نسبت به این زاده تاجیکستان که در ایرکوتسک زندگی میکند با اتهام کوشش غیر قانونی به روسیه وارد کردن مالهای قاچاقی و قلبکی 4 پرونده ماموری ترتیب دادند. او را بر اساس 3 پرونده الکی 11,000 روبل جریمه بستند و بررسی پرونده چهارمش در دادگاه هنوز ادامه داشته است. روز 27 ایول یک مرد ساکن مسکو یک زن 49 ساله از تاجیکستان را که قبلا در خانه آنها خدمتکاری میکرد در مرگ گربه دوست داشتهش عیبدار کرده قریب کشته است. این مرد به قفس سینه زن ده کرد زده است. شبکه 360 از قبل مقامات فوق‌العاده خبر داد که این حمله روز 27 ایول در یک منزل در کوچه کوسکووا صورت گرفته. جبر دیده حالا در حالت خیلی وزنین در بیمارخانه است. بنا به اطلاع رنتوی زلفیا یگان نیم سال پیش
با یک پیرزن نفقه خور در روبوچین خونهش کمک میکرد. بعد انجام روبوچین خونه و تایه خوراک برای صاحب خونه، خدمتگار زن توجک از خونه میرود، ولی چند بعد گربه صاحب خونه نوگوان میمیرد. پسر صاحب خونه فکر میکند که خدمتگار زن به گربه یگان خوراک روغنی داده سببگار مرگ وی شده است. او چند ماه نقشه عمله به خدمتگار سابق مادرش رو کشیده، بالاخره معاین میکند که او حالا در یک خانه در کوچه کوسکوو خدمتگاری میکند. مرد با روی فریب توسط تلفن خود را کوریر معرفی کرده به آن خانه میآید و زن تاجیکستانی بیخبر از نقشه و نیت بد آن مرد درش را میکشاید. مرد برابر کشوده شدن در زن را به مرگ گربهش عیبدار کرده به قفس سینهش نه کمتر از 10 ضربه کرد زده است و سپس از جای حادثه فرار کرده است. بعد بازداشت مرد مادرش گفته است که او مشکل روانی داشت. مادرش اقرار کرده است که او را پیش دکتران روانشناس می برد ولی به کسی نمی گفت. اما این می تواند دروغ هم باشد و شاید مادر می خواهد پسرش را با این را از جوابگری جنایتی برای عمله خونه به خدمتگارزن بیچاره خلاص کند. تماشابینان عزیز، این بود مروری به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید. www.bomdad.com خوش باشید.